سلام، من آرشم. اینجا کانال پرژن پویتریه و اگر در حال تماشای ما هستید قطعا از علاقه‌مندان به شعر و ادب پارسی هستید. بنابراین دعوتتون میکنم به تماشای تفسیر غزل 24 از دیوان حافظ. امیدوارم از دنبال کنندگان مجموعه ما باشید، چون اگر این گونه باشه به احتمال زیاد تفسیر 23 غزل گذشته دیوان حافظ رو هم تماشا کردید و به طور کلی با جهانبینی حافظ، با شالوده فکری او و با مکتب رندی او خو گرفتید و میدونید که نگاه او به عالم هستی چیزی ورای بقیه مکاتب هست، نه صرفاً عاشقانه زمینی است، نه صرفاً عارفانه آسمانی است، بلکه در یک لغت بخوایم خلاصش بکنیم حافظانه و رندانه است. بنابراین اگر تماشا کردید و از دنبال کنندگان ما هستید که هیچ، اگر این گونه نیست، لینک پلیلیست دیوان حافظ رو براتون این بالا قرار میدم. حتما تفسیر 23 غزل قبلی رو ببینید، چون بهتون کمک میکنه که یواش یواش خوب بگیرید با حافظ، خیلی سریع قضاوتش نکنید و متوجه زاویه دید او به جهان بشید. بنابراین اگر هنوز کماکان تصادفی ما رو میبینید، حتما کانال رو هم سابسکرایب بکنید و زنگوله کنارش رو بزنید که از غزل 25 26 و الی آخر رو هم خبردار بشید و تشریف بیارید تماشا بکنید، در خدمتتون باشم. و اما غزل 24 دیوان. غزل 24 هم غزلی نغز و وزین و پرمایه است از نوع دیدگاه حافظ به جهان هستی. غزل تقریباً معنوی به نظر میرسه و در تقابل با کسانی است که درک نمی‌کنن حافظ رو و حافظ با زبان مخصوص خودش سعی میکنه به اونها بقبولونه که نوع نگاه او چگونه است و او رو رها بکنن. بنابراین میریم غزل رو با هم میخونیم و بعد میپردازیم به تحلیلش، قرار لذت ببرید. در غزل 24 دیوان حافظ میگه مطلب طاعت و پیمان و صلاح از من مست، که به پیمان کشی شهره شدم روز الست. من همان دم که وضو ساختم از چشمه عشق، 4 تکبیر زدم یک سره بر هر چه که هست. می بده تا دهمت آگهی از سر قضا، که به روی که شدم عاشق و از بوی که مست. کمر کوه کم است از کمر مور اینجا، ناامید از در رحمت مشو ای باده پرست. به جز آن نرگس مستانه که چشمش مرساد، زیر این طارم فیروزه کسی خوش ننشست. جان فدای دهنش باد که در باغ نظر، چمن آرای جهان خوشتر از این غنچه نبست. حافظ از دولت عشق تو سلیمانی شد، یعنی از وصل توش نیست به جز باد به دست. بریم برگردیم تحلیلش کنیم. خب بدون فوت وقت بریم سراغ تفسیر این غزل. سوای این که تک به تک ابیات این غزل نغز و پرمایه است، عجیب و غریب حافظ نافذ سخن گفته در این ابیات. در بیت 1 میگه مطلب طاعت و پیمان و صلاح از من مست، که به پیمان کشی شهره شدم روز الست. مطلب یعنی این توقع از من نداشته باش، همچین درخواستی از من نداشته باش. مطلب طاعت یعنی از من پرهیزگاری و تقوا همچین درخواست نکن، من از من بر نمیاد. پیمان و صلاح هم یعنی وفاداری به احکام شریعت اینجا و مصلحت اندیشی. پیمان و صلاح، صلاح یعنی مصلحت اندیشی و این پیمان هم همون پیمان مذهبی است، یعنی شریعت که عرض میکنم خدمتتون. پیمان کشی هم که یعنی باده نوشی و روز الست هم یعنی همون روز خلقت. من انتظار اینو نداشته باشید که من پایبند به این قوانین شریعتی که شما دارید تنظیمش میکنید، عملا شما این شکلی به خورد من میدیدش، من پایبند باشم بینه. مصلحت اندیشی هم نمی کنم، شکلی شما نگاه نمی کنم. اگه تقوا و زهد و عبادت و پرهیزگاری این چیزی که شما دارید، قربونت برم، من اون نداشته باشم راحت تر نمیخوام. من از همون روز ازل، از همون روز خلقت سرنوشتم با باده نوشی و رندی عجین شده. اصلا توقع چیز دیگه از من نداشته باشید. چرا این گونه صحبت میکنه؟ ببین برخی ها معتقدن، یعنی میخوان این مدلی حافظ رو متهم بکنن به جبری بودن، یعنی اینکه او به تقدیر و سرنوشت
عقیده داشته و معتقده که هیچ مسیری نداریم برای تغییر این سرنوشتی که برای ما در روز نخست رقم خورده و هر کاری بکنیم آب در هاون میکوبیم. نه، اینجوری نیست. حافظ همونیه که میگه بیا تا گل برافشانیم و می در ساغر اندازیم، فلک را سقف بشکافیم و طرحی نو در اندازیم. اگه دست بده این موقعیت بهش اصلا این گونه نیست. او اتفاقا معتقده که عشق باید بورزه و معتقده که هر کاری هم که بکنه باید عصیانگری بکنه، باید شورشی باشه، در بند هیچ حصاری قرار نگیره و همه چیز رو تجربه بکنه و گناه بکنه حتی، و از این گناه به فهم و رشد برسه. بنابراین همه مرزها رو در می نورده برای اینکه اتفاقا تغییری در این تقدیر ایجاد بکنه. اما با کسانی این گونه صحبت میکنه که راه دیگه ای نداره باشون به روش دیگری صحبت بکنه. میگه خب شمایی که اومدید نشستید دارید با من صحبت میکنید که تقدیر ما از قبل رقم خورده، اختیاری هم اگه داریم صرفاً داریم توی اتوبان حرکت میکنیم، از این لاین به اون لاینش میتونیم بکنیم. مقصد همون جایی که خدا در روز نخست برای ما تعیین کرده، هر کسی رو که بخواد خودش مشایعت میکنه، هدایت میکنه، هر کی رو هم که نخواد میذاره همین شکلی گمراه بمونه. شما اینجوری فکر میکنید آقا منو اینجوری خلق کرده، منو بیخیال شید، من از روز الست، از همون روز نخست با باد نوشی عجین بودم، مکتب من اینه، اگرم اینجوری هم مگه این همین مدلی حرف نمیزنید؟ خدا خواسته دیگه، تقدیر من این بود دیگه، دردتون چیه؟ پس بارها با این مضمون و حتی تندتر از این صحبت کرده با زاهدان. من اگر نیکم اگر بد، تو برو خود را باش، هر کسی آن درود عاقبت کار که کشت. هر کسی بالاخره عاقبت همون چیزی رو درو میکنه که خودش کشته، نتیجه عمل خودش رو میبینه. شما رو که تو قبر من نمیخوابونن هی میاد منو ملامت میکنید، به من پیله میکنید. اگر بهشت شما همون شکلیه که به زور میخواید به ما بقبولونیدش و اگر مسیر رسیدنش هم همون شکلیه که شما میگید، دست مریزاد شما که مسیرشو بلدید، برید برسید به تهش. من دلم میخواد گناه بکنم. برسیم به بیت دوم این غزل که به عقیده من جذاب ترین بیت این غزله. میگه من همان دم که وضو ساختم از چشمه عشق، 4 تکبیر زدم یک سره بر هر چه که هست. بسیار جذابه. فقط من یک توضیح مختصر راجع به لفظ 4 تکبیر عرض بکنم خدمت، چون جای دیگه هم نمیبینیدش. ببینید ما یک نمازی داریم در اسلام به نام نماز میت. وقتی کسی فوت میکنه بالای سرش میستن اقوام و نزدیکانش و نمازی رو میخونن. قواعد خاصی هم داره، یعنی نیاز به وضو نداره. اینجا داره ذکر میکنه که من لحظه‌ای که از چشمه عشق وضو گرفتم 4 تکبیر زدم به همه چیز. حالا عرض میکنم خدمتتون یعنی چی. قواعد خاصی داره، عرض کردم وضو نمیخواد، تیمم نمیخواد. تفاوتش بین شیعیان و اهل تسنن اینه که اهل تسنن یعنی سنی ها در حین نماز 4 تکبیر میخونن، اما شیعیان 5 تکبیر. قطع به یقین اصلا مسئله حافظ این چیزا نیست. اصلا بحثش این نیست که بگه من اهل این فرقم یا اون فرقه، من شیعم یا سنیم. این بین اصلا درگیر و بند اینجور مسائل نیست. معتقد شما خودتون با هم در حال جنگ هستید سر یک موضوع واحد، بدلا نشستید منو شماتت میکنید، برید به کار خودتون برسید. منظور از به عنوان یک اصطلاح اینه که بگه من کلن همه چیز رو بوسیدم گذاشتم کنار و دفنش کردم. شما وقتی بالای سر یک جنازه نماز میت میخونید دارید آماده میشید بابت اینکه کلن با او یک خداحافظی ابدی بکنید. بنابراین اگر شما بالای سر هر کسی نماز میت بخونید و 4 تکبیر بزنید یعنی به کلی بوسیدیدش، گذاشتیدش کنار. تأکید مؤکد میخواد بهتون بکنه، برای همین از این لفظ استفاده کرد. یعنی قلم کشیدن، از نظر انداختن، کلن دیگه مهر تأیید زدن بر پایان و مرگ چیزی. 4 تکبیر زد. میگه من از همون لحظه‌ای که از چشمه زلال عشق وضو گرفتم، اونقدر زلال بود، لحظه‌ای که با عشق آشنا شدم و این مسیر رو انتخاب کردم. بارها عرض کردم طریق حافظ و مسیر حافظ در زندگی عشق ورزیدن به تمام اجزای هستی است. در نظر من دیگه پس از عشق همه چیز مرده و من فاتحه همشو خوندم. یعنی تنها چیزی که برای من اهمیت داره عشق. در نظرگاه متشرعین و متعصبین اون زمان دقیقاً مثل داعش امروزی برداشت‌های غلطی از دین و مذهب و شریعت هم داشتن. قاعدتاً اصلا عشق رو حرام میدونستنش، عاشقان رو تکفیر میکردن. بنابراین شما تصور بکنید حافظ در چه شرایطی میزیسته و با چه کسانی باید
در آوردگاه به مبارزه می پرداخت و او دقیقاً نقطه مقابل این خشک مغزان هم بود. جای دیگه میگه باغ بهشت و سایه طوبا و قصر هور با خاک کوی دوست برابر نمی کنم. اگه اون باغ بهشتیه که شما برای من ترسیمش میکنید، مسیرش هم همین مسیری که شما میگید، من همه‌شو میدم، هیچ کدومو با خاک کوی دوست، با خاک کوی معشوقم برابر نمی کنم. بیت سوم رو حقیقتاً به گونه‌ای سروده که اگر یک زاهد رو روبروی صورت حافظ تصور بکنید که دارین صحبت‌ها رو میشنوه، شدیداً قرار هرس بخوره. میگه می بده تا دهمت آگهی از سر قضا، که به روی که شدم عاشق و از بوی که مست. خاطرتون اگه باشه مخاطبش زاهدان و صوفیان و متشرعین بودن. داره بهشون نگاه میکنه، میگه که شما هی به من خورده میگیرید که من چرا عشق میورزم، چرا رندی میکنم، چرا مکتبم اینه، چرا عشق بازی میکنم. میخواید بدونی؟ باش، می بده تا دهمت آگهی از سر قضا. یه بیا جام باده بیار، یه پیاله شراب بیار، من بخورم اول، سرمست بشم. اینو داره به کی میگه؟ به مخاطبش که زاهده. تصورشو بکنید. میگه بیار اول سرمست بشم، بعد میشینم برات قشنگ از سر قضا و قدر میگم، از تقدیر میگم، از روز نخست میگم، از روز انتهایی میگم، از قیامت میگم، همشو برات میگم. تو فقط جام باده رو برسون من سرمست بشم و اصلا بهت میگم چی شد که عاشق شدم. چی شد که از مکتب توی شیخ عابد زاهد ریاکار رها شدم، جدا شدم و رفتم سراغ مکتب رندی خودم. رفتم شروع به عشق ورزیدن کردم. سرمست باشم میتونم بهت بگم، مست باشم میتونم بگم رخسار اونی که من عاشقشم و بوی اونی که من بهش عشق میورزم چه شکلیه و چه بویی میده. نمیتونم در حالت هوشیاری این رو بگم. برمیگرده به همون قاعده‌ای که بارها عرض کردم خدمتون، به ضرب المثل قدیمی ما که همیشه میگیم مستی و راستی. بارها عرض کردم خدمتون، معتقده که انسان برای دروغ گفتن، برای ریاکاری کردن، برای منفعت طلبی کردن هم نیاز به عقل عافیت اندیش داره و کسی که مست عقلی در بساط نداره که به این چیزا فکر بکنه. به همین دلیل معتقده که مست صادقه. حتی اگر بخواد از معشوقش صحبت بکنه، کسی که مست دقیقاً حرف دلش رو از معشوق میریزه بیرون و نگاه میکنه به همین عابدان و زاهدان و میگه که تعریف شما از این شراب الخبائثه. جای دیگه براتون غزلی رو تفسیر کردم، میگه آن تلخوش که صوفی الخبائثش خواند، اشحالنا و اهلا من قبلت الازارا. اونجا صحبت کردن راجع به این مسئله. میگه شما چگونه اصلا میتونید از معشوقتون در هوشیاری صحبت بکنید؟ مگه میشه شما اینقدر غرق در معشوق باشید، اینقدر بهش عشق بورزید، ولی از این عشقی که به او ورزیدید مست نباشید؟ اگر واقعا اینقدر غریق دریای رحمت خداوند هستید که باید مست باشید، باید مثل مولانا در حال سما باشید. که چجوریه که شما اینقدر هوشیارید؟ چجوریه که تنها مسیر شما برای ترویج محبت خدا و اینکه همه رو در این مسیر بیارید ترسوندن از یک هیولایی که ساختید که فقط منتظر ما بمیریم که ما رو دچار عذاب و عقاب بکنه؟ نه، من وقتی میخوام راجع به معشوقم صحبت بکنم باید مست باشم که بتونم اصل ماجرا رو به شما برسونم. این مسیری که شما میرید روی به سوی نور نیست. مسیری که من میرم و مکتبی که من میرم چون خودپرستی نداره، چون ریایی نیست، تهش به نور ختم میشه. جای دیگه میگه رموز مستی و رندی ز من بشنو نه از واعظ، که با جام و قدح هر دم ندیم ماه و پروینم. اگه تو میخوای رمز هستی رو بدونی بیا از من بپرس. واعظ نمیدونه، این به دروغ میگه. راز و رمز هستی فقط عشق ورزیدنه. بیت چهارم که تفاسیر غلط ازش کم ندیدم، میگه کمر کوه کم است از کمر مور اینجا، ناامید از در رحمت مشو ای باد پرست. تفاسیر غلطی که عرض میکنم اینه، بعضی ها این رو اینگونه تفسیر کردن که کمر کوه زیر بار غم عشق از کمر یک مور و مورچه ضعیف‌تره و بنابراین خم میشه، در حالی که این برداشت نادرسته، با مصرع دوم همخوانی نداره و اصلا صحبتی از بار عشق اینجا به میون نیامده. معنی بیت اینه
داره با باده نوش صحبت میکنه، با باده پرست صحبت میکنه. ناامید از در رحمت مشو ای باده پرست. این درگاه رحمت هم کلید اصل حل معمای این بیت هست. میگه به باده نوش رو میکنه، میگه تو که این زاهد و عابد ریاکار و این متشرعین و متعصبین از این مجازات های وحشت انگیز خداوند بابت باده نوشی ترسوندنت، ناامید نشو. محضر خداوند این مدلی نیست که اینا میگن. خداوند غفور، خداوند رحیم، مهربانه و اصلا همه چیز با معیارهایی که اینها به من و تو نشون میدن فرق میکنه. اینا برای من و تو بعضی چیزها رو قد کمر کوه طویل و عریض و قطور میکنن، در صورتی که پیش درگاه خداوند مثل کمر یه مور و یک مورچه نازک که اصلا انقدر بزرگ نبوده که زمانی که دریای رحمت خداوند متلاطم بشه بخواد ببخشه همه رو میبخشه. داره با باده پرست صحبت میکنه. کمر کوه کم است از کمر مور. اینجایی که داره میگه درگاه خداونده. ناامید از در رحمت مشو ای باده پرست. اگه باده پرستم هستی فکر نکن اینا این تعاریفی که میکننه، فکر نکن داری فعل حرامی مرتکب میشی. جای دیگه مفصل راجع به این صحبت کردم که میگه اوکی، حکم ایزد، فرض ایزد بگذاریم و به کس بد نکنیم. من این فرضی که شما دارید میگید از خداوند، من معتقدم که این گونه نیست. من معتقد نیستم باده نوشیدن حرامه. خب بالاخره همه ادیان برای خداوند هستن یا نه؟ پس چرا در بقیه ادیان حرام نکرده؟ چرا مسیحیان میتونن بنوشن؟ مگه دین خدا نیستون؟ مگه مسیح پیغمبر خدا نبوده؟ نه، دین خدا چیز دیگری میگه. اصلا دغدغش این چیزا نیست. این رو شما یه متشرع و متعصب میخواید به زور به من حالی بکنید. بنابراین من به کسی بد نمیکنم، ولی این فرض ایزد رو که شما دارید به من میگید کنار میگذارم. بارها این بیت رو براتون خوندم. هاتفی از گوشه میخانه دوش گفت ببخشند گنه می بنوش. لطف خدا بیشتر از جرم ماست. نکته سربسته چه دانی خموش. اونجا داره با زاهد صحبت میکنه، با همون متشرع متعصب صحبت میکنه. حالا روشو برمیگردونه به همونی که شبیه خودش زندگی میکنه، به اونی که با باده عشق میکنه، لذت میبره، این گونه زیست میکنه، رنده. به اونم نگاه میکنه میگه کمر کوه از کمر مور باریکتره در محضر خداوند. اینا از کاه کوه درست کردن، اصلا این خبرها نیست. خداوند انقدر غفور و رحیمه، هر آنچه هم که باشه میبخشه، تو نگران نباش. جای دیگه میگه طمع ز فیض کرامت مبر که خلق کریم گناه ببخشد و بر عاشقان ببخشاید. بیت پنجم انقدر جذابه که اصلا دلم نمیخواد دست بهش بزنم تفسیرش بکنم. صرفا برای اون عزیزانی که به زبان انگلیسی ما رو ببینن، زیرنویس‌ها رو پیگیری میکنن، باید تفسیرش بکنیم و تحلیلش بکنیم. ولی دست به ترکیب این بیت بزنیم از جذابیتش کاستیم. میگه به جز آن نرگس مستانه که چشمش مرساد، زیر این طارم فیروزه کسی خوش ننشست. بارها عرض کردم زیبایی و جذابیت چشمان معشوق رو به نرگس تشبیه میکردن، به گل نرگس. اینجا نرگس مستانه یعنی چشمان مست معشوق. چشمش مرساد هم یعنی چش کسی بهش نخوره، چشم زخم نخوره، کسی چشش نزنه. یعنی اولا خدا حفظش بکنه، داره دعا میکنه. طارم فیروزه هم یعنی طاق آسمان، این طاق و گنبد فیروزه‌ای چرخ فلک. خوش ننشست هم یعنی به این زیبایی قرار نگرفت، دقیقا سر جاش نبود. داره میگه در کل پهنه پهناور این جهان هستی هیچ چیزی به اندازه چشمان معشوق من زیبا سر جاش قرار نگرفته. به تمام اجزای هستی که نگاه میکنید، تمام این اجزایی که زیر طاق آسمان فیروزه‌ای رنگ قرار گرفتن، دونه بدونشون رو بیارید قیاس بکنید. هیچ چیزی به اندازه چشمان معشوق من که زیر طاق ابروانش قرار گرفته مجذوب کننده و دلربا نیست. نه فقط دل منو برده، هر کی ببینه دلش خواهد رفت. جای دیگه هم میگه از فریب نرگس مخمور و لعل می پرست، حافظ خلوت نشین را در شراب انداختی. من خلوت گزیده بودم، اهل طریقت بودم، این چشما انقدر جذاب و مستن که آخر سر منو انداختن در جام شراب. بیت ششم که داره با معشوق صحبت میکنه که
بهتر متوجه میشید این معشوقیه باش صحبت میکنه و مخاطب این ابیات معشوق زمینی است و با خدا صحبت نمیکنه، به خاطر اینکه احتمالاً سرمست شده، سرمست باده بوده، احتمالاً رخسار زیبای معشوقش در نظرش اومده و این ابیات رو گفته. جان فدای دهنش باد که در باغ نظر، چمنارای جهان خوشتر از این غنچه نبست. باغ نظر اینجا میشه باغ و بستان و گلشن نظرگاه، میدان دید، هر آنچه از میدان دید شما میگذره. چمنارای جهان هم باغبان این گلشنی است که از میدان دید شما میگذره. خداوند، شما هر چی رو که از میدان دیدتون میگذره و با چشمتون میبینید خلق خداوند بوده و اینجا داره به همین اشاره میکنه. بهش با لفظ چمنارای جهان خطابش میکنه، میگه کل این دنیا اگر باغ باشه چمنش رو او آراسته. غنچه هم میشه دهان معشوق که از کوچکی و زیبایی به غنچه یک گل تشبیه شده. جان فدای دهنش باد، میگه جان من فدای دهان زیبای معشوقم که چمنارای جهان خوشتر از این غنچه نبست. میگه چمنارا داشته، خداوند داشته باغ و بستان رو که خلق میکرده زیباتر از این غنچه دیگری خلق نکرده و این غنچه هم دهان معشوق منه. جای دیگه هم میگه تشبیه دهانت نتوان کرد به غنچه، هرگز نبود غنچه بدین تنگ دهانی. غنچه هم انقدر جذاب نیست، غنچه گل هم انقدر زیبا نیست که دهان تو زیباست. و بیت هفتم، بیت انتهایی که حقیقتا تکنیکی ترین بیتیه که حافظ در این غزل سروده، بسیار جذابه. دو گونه میتونید ازش برداشت بکنید، هر دو گونه معجزه‌وار سروده شده. میگه حافظ از دولت عشق تو سلیمانی شد، یعنی از وصل توش نیست به جز باد به دست. این سلیمانی شدن یعنی به مانند سلیمان شدن، حضرت سلیمان شدن. حالا این باد به دست بودن ایهام داره. حافظ هم که سلطان سرودن غزل‌های با ایهام هست و بارها عرض کردم انقدر این غزل‌ها رو با ایهام و دوگانگی و دو پهلو بودن سرایش کرده که هر کسی به این غزل‌ها نگاه میکنه میتونه معنی خودش رو برداشت بکنه و اساساً جذابیت غزل حافظ هم به همین هست. بارها عرض کردم با غزل حافظ فال میگیریم چون او ممکنه یک غزل در باب شرایط سیاسی و وخامت اوضاعی که داشته زندگی میکرده در تبعیدش به یزد سروده باشه، اما شما اگر با دید عاشقانه بهش نگاه بکنید دقیقاً میتونید آنگونه فرض بکنید که دارید برای معشوقتون میخونید، در فراق معشوقتون میخونید. بنابراین این هنر حافظ هست و از طرفی هم این با ایهام سرودن اشعار باعث میشه که معانی متعددی ازش برداشت بشه. خب مسلماً هر کسی میاد معنی خودش رو برداشت میکنه و این تضارب آرا، این آرای ضد و نقیض و برداشت‌های متفاوت و بیانشون به همدیگه باعث رشد میشه، چون قاعدتاً همیشه از تضارب آرا و از آرای مخالفه هم هست که رشد به وجود میاد. شما هیچ بادبادکی رو نمیتونید با باد موافق بلند کنید، حتما باید باد مخالف به یک بادبادک بوزه تا او شروع به اوج گرفتن بکنه. اینجا هم قضیه همینه. ممکنه اول سردرگم کننده به نظر بیاد اما این گونه نیست. داره میگه حافظ از دولت عشق تو سلیمانی شد. معنی اول رو میتونید این گونه در نظر بگیرید که از وجود عشق تو و به برکت عشق تو حافظ جاه و جلال سلیمانی شدن گرفت، مثل حضرت سلیمان شد و بزرگوار و عزیز و قدرتمند شد و تونست به عشق تو معجزه بکنه و به مدد تو تونست باد رو هم تحت اختیار بگیره، چون حضرت سلیمان اگر خاطرتون باشه داستانها رو خونده باشید باد تحت فرمان او بود، به باد هم فرمان میداد، قدرت مافوق بشری داشت دیگه، با باد حکومت میکرد. اینجا میگه من به مدد عشق تو این مدلی دارم معجزه میکنم. چه معجزه‌ای هست که حالا به باد داره حکومت میکنه؟ هر صبح و شب با باد صبا سر و کله میزنه، پیامش رو میفرسته، سوار باد صبا میکنه و میفرسته به سمت معشوق، یعنی عملا داره به باد حکمرانی میکنه دیگه. از اون ورم بوی معشوق رو از طریق باد صبا برمیگردونه و استشمامش میکنه، بنابراین حاکم بادها شده. از طرف دوم هم اگر بخواید این باد به دست بودن رو این گونه معنی بکنید که دست خالی برگشته، جای دیگه غزلی از حافظ رو براتون تفسیر کردم که میگفت عنقا شکار کس نشود دام باز چین، کانجا همیشه باد به دست است دام را.
یعنی سیمرغو کسی شکار نمیتونه بکنه. کسی اگه دامی هم پهن کنه چیزی در اون دام به غیر از باد نصیبش نمیشه. بنابراین باد به دست بودن میتونه دست خالی بودن هم تعبیر بشه. اگر این رو در نظر بگیرید، میگه حافظ به مدد نیروی عشق تو به قدرت سلیمانی رسید، از این جهت که هر دوی ما باد به دست هستیم، هم حضرت سلیمان هم من. با این تفاوت که باد به دست بودن سلیمان یعنی اینکه بادها در اختیار او بودن و او به بادها حکمرانی میکرد، اما باد به دست من بودن یعنی من دستم تهیه و از تو هیچی به دست نیاوردم. تفاوتی نداره، هم اون باد در دستش بود هم من. حالا او بهش حکمرانی میکرد ولی از تو چیزی به غیر از باد نصیب من نشده بود. جای دیگه میگن در آن ساعت که بر پشت سبا بندند زین، با سلیمان چون برانم من که مورم مرکب است. امیدوارم از تفسیر این غزل هم لذت برده باشید و تفسیر غزل‌های آتی رو هم همراه من ببینید و از اونها هم لذت ببرید. برای اینکه این امکان رو داشته باشید خوشحالم می‌کنید اگر کانال رو هنوز سابسکرایب نکردید سابسکرایب بکنید و زنگوله کنارش رو بزنید و بقیه شبکه‌های اجتماعی ما که همیشه بچه‌ها لیستش رو این کنار برای شما قرار میدن و لینکش رو در دیسکریپشن مخصوصا اینستاگرام رو حتما فالو بکنید، به ما بسیار کمک می‌کنه. و اگر قصد همیاری به مجموعه پرژن پوئتری دارید، اگر داخل ایران هستید از لینک آیدی پی و اگر خارج از ایران هستید از لینک پیپل استفاده بفرمایید، همیاریتون رو به ما برسونید، بسیار به ما کمک خواهد کرد. توی پست بعدی هم می‌بینمتون. به سلامت.